خب اگه با آموزش آشپزی علاقه دارین سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم بزنین که مطالب جدید براتون اطلاع رسانی بشه. اول با قارچ شروع میکنیم. فرقی نمیکنه چه جور قارچی، قارچ دکمه‌ای یا صدفی یا هر جور قارچی که گیرتون اومد، اما سعی کنین از قارچ تازه استفاده کنین. قارچ‌ها رو از وسط نصف میکنیم، بعد تا جایی که ممکنه خیلی نازک خوردشون میکنیم. اما یادتون باشه قرار نیست چیپس درست کنیم. آخر سرم 3-4 تا از قارچ‌ها رو بسته به اندازه‌شون به 2 قسمت یا به 4 قسمت تقسیم می‌کنیم. بعداً میگم با اینا می‌خوایم چیکار بکنیم. این چند تا رو کنار می‌ذاریم. خب نوبت خوراک ملوان زبل، اسفناج. اگه پیدا کردین بیبی اسفناج یا اسفناج‌های کوچیک استفاده کنین. اگرم پیدا نکردین همین اسفناجای بزرگ جواب میده. اونا رو کنار هم بذارین، قشنگ مثل بخشه جمعش کنین و به قطعات نسبتاً بزرگ تقسیمش کنین. دقیقاً به این اندازه نگاه کنین. چون اسفناج حرارت که میبینه کوچیک میشه، پس ما لازم نیست زیاد خوردش کنیم. حالا نصف یه فلفل دلمه‌ای رو قشنگ خوردش میکنیم. اول سرشو میزنیم و محتویات داخلش رو در میاریم. بعد اول به قطعات طولی برشش میدیم و بعد قشنگ خوردش میکنیم. دقیقاً به این اندازه. راستی تا یادم نرفته بگم که اگه کانال رو سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین، دکمه زنگوله رو بزنین که ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. فلفلا رو خوب که خورد کردیم میفرستیمش بغل دست بقیه سبزیجات. خب نوبت پورتوینه. من با سوسیس کراکوف شروع کردم. البته این پیتزا تمام موادش سلیقه‌ایه و شما هر ماده و هر متریالی که دوست داشته باشین میتونین داخلش بریزین. یه تیکه کراکوف بر میداریم و اول بهش برشای طولی میدیم. برشایی که نه خیلی نازک باشه نه خیلی کلفت. حالا همشونو به صورت نگینی خورد میکنیم. از سوسیس کوکتل هم میتونین تو این پیتزا استفاده بکنین. کوکتل ها رو از وسط نصف کنین و این دفعه خیلی نازک حلقه حلقه بکنین. کلا تو این پیتزا در مورد مواد هیچ اجباری نیست. اگر سوسیس و کالباس دوست ندارین میتونین گوشت و مرغ بریزین یا حتی باقی مونده شام دیشب رو. البته در مورد طعمش دیگه نمیتونن تضمینی بدن. خوب که خوردشون کردیم میفرستیمشون کنار دست کراکوفا، چون قراره همشون رو با هم یه تفت مختصر بدیم. حالا نوبت ژامبون. فرقی نمیکنه ژامبون گوشت یا ژامبون مرغ، هر مدلی که دوست داری. لازم هم نیست خوردشون کنین، فقط یه خورده گریلشون کنی یا توی مایتابه یه مختصر تفت بدین.
حالا نوبت پیازه. البته اگه از طعم پیاز توی پیتزا خوشتون نمیاد میتونین این قسمت رو حذف کنین یا اینکه یه خورده تفتش بدیم بعد بذاریم. پیاز رو نصف میکنیم، بعد برش‌های طولی میدیم و بعد خیلی نازک و ریز خوردشون میکنیم. تا من دارم پیازا رو خورد میکنم دوباره یادآوری کنم که اگه تا الان سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین، دکمه زنگوله رو هم بزنین که ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. لایک و کامنت هم که یادتون نره. حالا بریم واسه سرهم کردن پیتزا. یه قالب پیتزا یا هر ظرف فلزی که بشه توی فر گذاشته میاریم و یه خورده چربش میکنیم. حالا یه تیکه نون لواش یا نون تافتون یا نون بربری رو به این شکل میبریم و کف قالب میندازیم. نمیخوایم تمام تای قالب رو بپوشونیم، باهاش کار داریم. حالا نوبت سسه. بازم بگم هیچ اجباری در انتخاب نوع سس نیست. اول کچاپ، بعد سس بالزامیک یا سس باربیکیو، در نهایت هم یه خورده سس خردل. حالا با پشت یه قاشق سس ها رو قشنگ به همه جای نون میمالیم. اما سعی کنید سس ها رو به گوشه های نون نمالید چون ممکنه بسوزه. حالا رو هر تیکه نون یه تیکه از ژامبونایی که گریل کرده بودیم میذاریم. بعد یه قاشق پیاز به هر کدوم از نون‌ها اضافه می‌کنیم. حالا فلفل دلمه‌ای رو هم به بقیه مواد اضافه می‌کنیم. قشنگ پخششون می‌کنیم که همه جای نون‌ها به صورت یکسان از همه مواد داشته باشه. بعد از اون نوبت کوکتل و کراکوفیه که یه خورده تفتش دادیم. اونها رو هم کامل پخششون می‌کنیم. حالا قارچایی رو که کامل خورد کرده بودیم رو روی مواد پخش میکنیم. در آخر هم اسفناجای خورد شده رو روی بقیه مواد میریزیم. اینا رو هم کامل پخش میکنیم تا همه جای پیتزا به یه اندازه از همه مواد داشته باشه. اما تا پنیر پیتزا نیاد اسم این غذا رو نمیشه پیتزا گذاشت. روی همه مواد رو با پنیر پیتزا میپوشونیم و اونو کامل روی سطح پیتزا پخشش میکنیم. حالا اون قسمت از قالب که خالیه، قارچایی رو که درشتر خورد کرده بودیم رو به ترتیب قد میچینیم. دیگه آماده است که بره توی فرن. طبقه وسط 200 درجه سانتیگراد 10 تا 15 دقیقه. الان به این میشه گفت پیتزا، اما پیتزای صبحونه نیست. بعد 10 دقیقه از توی فر درش میاریم و 2 تا تخم مرغ توش میشکنیم و دوباره 5 دقیقه دیگه میذاریم توی فر. البته اگه نگران کبدتونین همون یه دونه تخم مرغ هم کافیه. و بعد 5 دقیقه یه پیتزای صبحانه سریع و خوشمزه آماده است. نوش جونتون. من مانی هستم از آشپزخونه فودپیکس. ممنون که وقت گذاشتین و ممنون میشم اگر نظر یا پیشنهادی دارین توی قسمت کامنت ها به هم بگین.